بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخوایم که در این ویدیو درباره سنتر آف ماس یا مرکز کتله، دیگه سنتر آف گریویتی و سنتروید صحبت کنیم. سنتر آف ماس به مرکز کتله گفته میشه، سنتر آف گریویتی به مرکز ثقل یا مرکز جاذبه‌ای گفته میشه و سنتروید به مرکز هندسی. این سه چیز که هست مختلف است، قیمتایش مختلف میبرایم. از این چیزها ما به خاطر استفاده میکنیم، به خاطر ساده سازی عملیه ها و ساده سازی تحلیل ما. مثلا اگر بخوایم که ما یک شکل نامنظم باشه به این شکل، اگر ما بخوایم این شکل تحلیل کنیم، این بسیار برای ما مغلق تمام میشه که ما این تحلیل کنیم. ما فرض میکنیم که تمام کتله از این در یک نقطه جمع میشه، یا فرض میکنیم که تمام وزن از این در یک نقطه جمع شده، و یا میگیم که همین تمام ابعادش در یک نقطه ما میتونیم که متمرکز کنیم. به خاطر از این ما از مرکز کتله، مرکز ثقل و مرکز هندسی استفاده میکنیم به خاطر ساده سازی مسائل. اولین چیزی که ما میخوانیم مرکز کتله است. مرکز کتله عبارت از همون نقطه است که از اون نقطه به طرف یا همه جهت ها میتونیم که کتلهش مساوی تقسیم کنیم. یعنی و یا تو گفتم میتونیم که مرکز کتله عبارت از اون نقطه است که میتونیم تمام کتله ها را در اونجا فرض کنیم که جمع میشه. مثلا شما سعی کنین این یک کتله ما است، کتله جسم سه‌بعدی است. میخوایم که تمام کتله زیر در یک نقطه در اینجا چی کنیم؟ جمع کنیم. و نظر به این نقطه اگه این طرف ما بریم، این طرف بریم، این طرف بریم و این طرف بریم، تمام کتله ها این طرف مساوی می باشه. چه رقمی رو پیدا میکنیم؟ وقتی جسم نامنظم باشه ما از طریق انتگرال پیدا میکنیم. در اینجا یک الیمنت یا یک عنصر خرد میگیریم که کتله بسیار خرد داشته باشه، او رو ما میگیریم نظر به او که وقت انتگرال گرفتیم، وقت انتگرال از این کتله خرد ما بگیریم، برای ما چی رو میته؟ کتله کلان میته. سعی کنین از این عنصر خرد 3 دانه مختصات داره که مختصات زید آی داره، به این شکل نشون میکنیم زید آی، و دیگه وای آی داره و همچنان ایکس آی داره. 3 دانه مشخصا ای کتله کوچک ما داره. ای که است کتله کوچک است که 3 دانه مشخصات داره که زید آی، وای آی و ایکس آی، 3 مشخصات داره. حالا ما میخوایم که از همین کتله خرد چی پیدا کنیم؟ انتگرالش رو بگیریم که برای ما از تمام کتله ها برای ما چی بده؟ امو مرکز کتله را بده. در این شکل شما ببینید ما میخوایم که x بار پیدا کنیم، y بار پیدا کنیم و همچنان z بار پیدا کنیم. یعنی مختصات مرکز کتله عمومی را نظر به محورات x, y و z پیدا کنیم. اگر ما بخوایم که x بار پیدا کنیم، x بار ما مساوی میشه به انتگرال x i گفتیم براتون که x i از همون کتله خورده که ما انتخاب کردیم، از همون مختصات x هستن ضرب dm تقسیم بر انتگرال dm که هستن از همون عنصر خرد کتلهش هستن که اینجا براتون نشان دادیم کتله کوچک هستن. و دیگه اگر بخوایم که y شو پیدا کنیم، y بار یعنی مرکز از اون مرکز کتله مختصات y شو بخوایم پیدا کنیم، انتگرال y i dm بر انتگرال dm. و اگر بخوایم که مختصات z رو پیدا کنیم، z بار مساوی میشه به انتگرال zi dm بر انتگرال dm. اینی 3 دانه مختصات برای ما چی نشان میده؟ برای ما مرکز کتله را نشان میده. یعنی ما میتونیم که تمام از این کتله بزرگم فرض کنیم که متمرکز میشه در این نقطه cm. به این شکل ما میتونیم که از این فرمول استفاده کنیم و از انتگرال این را حل کنیم. یک چیز دیگه بسیار مهم است که در مرکز کتله یا سنتر آف ماس در اینجا که است قوه جاذبه برای ما مهم نیست، صرف برای ما کتله مهم است. یعنی تقسیمات کتله را ما میخوایم که در اینجا تقسیمات کتله را کنیم، یعنی میخوایم کتله را متمرکز بسازیم در یک نقطه. در اینجا برای ما قوه جاذبه زمین مهم نیست.
حالا مبحث بعدی ما مرکز ثقل است یا امو سنتر آف گراویتی یا مرکز جاذبه‌ای. مرکز جاذبه‌ای یا امو سنتر آف گراویتی عبارت از نقطه می باشه که ما تمام وزن جسم می خواهیم در یک نقطه متمرکز کنیم. یا تو میتونیم گفته که از این نقطه مرکز ثقل به طرف تمام جهت ها وزن جسم مساوی است. اگر فرض کنیم اینجا جی ما باشه یعنی سنتر آف گراویتی باشه، بعد طرف که ما بخوایم به این طرف و همچنان به این طرف، بعد طرف که بخوایم وزن مساوی می باشه نظر به نقطه جی. و این رقم بازم از این انتگرال استفاده میکنیم. یک الیمنت یا یک کوچک عنصر ما میگیریم که این عنصر مرکزش مختصاتش زید آی است، x آی است و y آی است. نظر به این میخوایم که ما امو مرکز ثقل پیدا کنیم. بازم از انتگرال استفاده میکنیم، نشته میکنیم که x بار یعنی مختصات x از مرکز ثقل عمومی مساوی میشه به انتگرال x آی یعنی از امو وزن جسم که خردش گرفتیم، یک کوچک اینجا کوچک وزن گرفتیم ما x آی از امیست یعنی از امو مختصات xش از امو وزن کوچک ضرب dw تقسیم dw. این کس بر ما مختصات x میته. اگر بخوایم که y بار پیدا کنیم، y بار ما مساوی میشه به y آی یعنی از امو وزن کوچک که ما انتخاب کردیم مختصات y هستم ضرب dw یعنی هم وزن همو جسم کوچک گرفتیم اینجا تقسیم انتگرال dw یعنی هم وزن از اینمی عنصر که اینجا شما میبینین. و اگر بخوایم زید بارش پیدا کنیم، زید بار ما مساوی میشه به زید آی dw تقسیم بر انتگرال dw. به این شکل میتونیم که ما مختصات مرکز ثقل ما پیدا کنیم نظر به انتگرال ها. و دیگه مرکز ثقل که است ای به قوه جاذبه زمین ارتباط داره، به خاطر زمین ایره میگه سنتر آف گراویتی و ما میخوایم که در یک نقطه تمام وزن جسم متمرکز کنیم. دیگه ما یک موضوع دیگه داریم به نام مرکز هندسی یا سنتروید برش میگن. این سنتروید که است ای به سه نوع است. یکیش که است مرکز هندسی حجم است، مرکز هندسی مساحت است و مرکز هندسی خط است. مرکز هندسی نه به کتله ارتباط داره و نه به وزن جسم ارتباط داره. این صرف به ابعادش ارتباط داره که اگر ابعاد یک بوده باشه مثلا خط میشه، اگر ابعادش دو بوده باشه مساحت میشه و اگر ابعادش سه بوده باشه حجم میشه. یعنی این که است به قوه جاذبه هیچ ارتباط نداره و همچنان به کتله ارتباط نداره، صرف برای ما این ابعاد نشان میده. یعنی ما میخوایم که ابعاد از این جسم چی کنیم، تو فرض کنیم که در یک نقطه متمرکز شده ابعاد از این، یا تو بگوییم که نظر به این نقطه بر طرفی که ما بریم در اونجا ابعادش مساوی است، چی اگه مساحت باشه، چی حجم باشه، چی خط اگه باشه. ما میتونیم که به این رقم پیدا کنیم. اول میخوایم که مرکز هندسی حجم پیدا کنیم، یعنی میخوایم که همین حجم از همین جسم در یک نقطه متمرکز کنیم. به خاطر از این ما یک حجم کوچک اینجا فرض میکنیم. این که است حجم کوچک ماست. این حجم کوچک مرکزش که است یک مختصش که زید آی است، دیگه مختصش که است x آی است و دیگه مختصش y آی است. به این شکل و این فرض کردیم که ما در نقطه C یعنی سنترویدش یا مرکز هندسیش ما پیدا کردیم که در اینجا فاصله داره و این که است x بار از یک مختصش است، زید بار دیگه مختصش است و همچنین y بار دیگه مختصش است. میخوایم که ما x بار y بار و زید بار پیدا کنیم. خیلی رقم نشته میکنیم که x بار ما مساوی میشه یعنی مرکز هندسیش مختصش xش مساوی میشه به انتگرال v x i dv تقسیم بر انتگرال v dv. ایوی به خاطر این معنا میته که انتگرال سیگانه است یعنی انتگرال حجم است. به خاطر از این ما ایره در پایینش v نشته میکنیم. همطور ما میتونیم که y بار پیدا کنیم. y بار ما مساوی میشه به انتگرال v یعنی حجم است y بار dv بر انتگرال v یعنی حجم dv. و میتونیم زیدش هم همچنان پیدا کنیم. زید بارش مساوی میشه به انتگرال
زائد آی دی وی تقسیم بر انتگرال وی دی وی. به شکل بازم براتون اینجا میگم که x آی کسته از امو حجم کوچک مختصیش است و وای آی کسته یا از امو حجم کوچک یک مختصی وایش است و همچنان زائد آی کسته یا از امو حجم کوچک مختصیش است و زائد و x بار وای بار و زائد بار ای کسته از مرکز هندسی حجم مختصاتش است، مختصات قایمش. قسمی که بیشترم گفتم مرکز هندسی یا سنتروید کسته، گفتم به 3 نوع است. یکیش کسته حجم بود، دیگهش مساحت است و دیگهش خط است. حالا میخوایم که مساحتش رو پیدا کنیم، یعنی مرکز مساحت رو پیدا کنیم. به این معنی که ما میخوایم تمام مساحت از این جسم به یک نقطه متمرکز کنیم. شما بسیار به سادگی میتونید این را از انتگرال پیدا کنین. ما میتونیم بگوییم که x بار ما مساوی میشه به انتگرال a x آی دی ای. x آی گفتیم چی را میگه؟ مثلا اینجا یک مساحت خود شما میگیرین به این شکل. این مساحت که است مساحت کوچک از محور y که است به اندازه x بار فاصله داره. به این شکل نشته میکنیم فاصله ازی که است x بار است یا نشته میتونیم که x آی است و همچنان مرکز ازی از محور x y آی فاصله داره. نظر به یک انتگرال گرفتیم، برای ما چی را میته؟ سی را میته یا سنتروید امو ایریا را میته تقسیم بر a دی a. در اینجا در پایین انتگرال a به این معنی است که این انتگرال دوگانه است، یعنی انتگرال مساحت است. همچنان امی رقم میتونیم که y بار را پیدا کنیم. y بار ما مساوی میشه با y آی دی a. انتگرال a مساحت است تقسیم بر انتگرال مساحت دی a. حالا آمدیم سر مرکز هندسی خط. گفتیم که سنتروید به 3 نوع است، یکیش که است مرکز هندسی خط است. ما میخوایم که می ابعاد خط متمرکز کنیم به یک نقطه، یعنی بخوایم که می طولش متمرکز کنیم در یک نقطه، یعنی در اینجا متمرکز کنیم. به این شکل میخوایم میره اینجا متمرکز کنیم، سی پیدا کنیم و یا ما می رقم انتگرال استفاده میکنیم. x بار ازی مساوی میشه به انتگرال L، یعنی به معنی خط منامیت یا لاین منامیت. این مساوی میشه به x آی دی ال امو طول امو سگمنت یا منصور خورد است که اینی یک سگمنت خورد ما اینجا گرفتیم. این که است امو طولش که است دی ال است تقسیم بر انتگرال L دی ال و میتونیم وایش هم پیدا کنیم. به سادگی وایش بارش مساوی میشه به انتگرال L وای آی دی ال تقسیم بر انتگرال دی ال. اینی بوده که فرمولایی که نظر به انتگرال میتونیم که ما مرکز هندسی خط پیدا کنیم و گفتیم که مرکز هندسی به کتله ارتباط نداره و همچنان به وزن ارتباط نداره، یعنی این کسته به ابعاد ارتباط داره، به حجم، به مساحت و همچنان به طول ارتباط داره. بس وقتات میشه که در جسم دو بوده مرکز هندسی، مرکز ثقل و مرکز کتلک است در جای قرار میگیره. حالا میخوایم که بعض جسما را براتون امو مرکز ثقلش یا مرکز هندسیش بر شما بگوییم که مرکز هندسی از این انجینری زاد استفاده میشه. مثلا اگر یک مستطیل داشته باشیم ما به این شکل ای باشه و ای طولش بی باشه، محورات اگر اینجا ما فرض کنیم محور y و اینجا محور x، به این شکل مرکز از یک از اینجا قرار میگیره، یعنی همون سی سنترویدش یا میشه همون جی بگویم موره بخاطر که گفتیم در جسم دو بوده مرکز هندسی و مرکز ثقل در قرار میگیره. اینجا همون فاصلهش که است اینجا که است ایره میگیم y بار و این فاصلهش هم میگیم x بار. در اینجا x بارش مساوی میشه به a بر 2 و همچنان y بارش مساوی میشه به b بر 2. به این شکل این مختصات مرکز ثقل مستطیل بوده. دیگه اگر ما نیم دایره داشته باشیم به این شکل اینجا محور x و محور y، این فرض کنید یک نیم دایره است. نیم دایره که است مرکزش در اینجا قرار میگیره c و اینجا شما میفهمین که فاصلهش که است مثلا اگه دی بگوییم قطرشه و این باشه شوایش
x بارش که است از اینجا تا اینجا ایره به نام x بار میگیم و همچنان از اینجا تا اینجا ای میشه y بارش. قسمی که شما میفهمید x بارش بسیار به سادگی پیدا میشه، دیره تقسیم دو کنیم ای میشه x بارش و همچنان y بار از این مساوی میشه به 4r بر 3 پای. به این شکل ای از نیم دایره بوده، ای از مستطیل و ای از نیم دایره مرکز ثقلش یا مرکز هندسیش بود. دیگه میخوایم که از یک سه دایره چه پیدا کنیم، مرکز هندسیش پیدا کنیم. به این شکل ای که است یک نیم دایره است و ای شوهش میشه r. فرض کنیم مرکز ثقل از اینجا قرار داره، ای فاصله ما میشه y بار و همچنان ای فاصله ما میشه x بار. این محور x و این محور y ما در اینجا که است x بارش مساوی به y بارش است، این مساوی میشه به 4r بر 3 پای. این بوده که از یک حصه دایره. همچنان اگه یک مثلث چی داشته باشیم، ما قایم زاویه داشته باشیم به این شکل، اینجا که از مرکز ثقل قرار میگیره. اگه این محور بگویم محور y و این محور بگویم محور x و مرکز هم در اینجا قرار داره به این شکل. شما میفهمین که این فاصله رو چی میگیم؟ ما به نام این فاصله رو به نام y بار میگیم و این فاصله رو به نام x بار. در اینجا شما ببینید x بار از این مساوی میشه به 2b، یعنی اگه این فاصله رو ما بگویم به نام b بگویم و این فاصله رو به نام h بگویم، x بارش مساوی میشه به 2b بر 3 و همچنان اگر y بارش رو پیدا کنیم y بارش مساوی میشه به h بر 3. به این شکل ای از مثلث قایم زاویه بوده. اینی 4 دانه چیز بوده که بسیار مهم بوده، در انجینیزات استفاده میکنیم از این. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.